ژاپن سال 1467. تا قبل از این سال ژاپن توسط شوگان‌ها اداره میشد و امپراتور نقش تشریفاتی داشت. دوستان عزیز لطفاً سابسکرایب و لایک و کامنت بذارید چون قراره دیدتون رو به دنیای سکیرو عوض کنم. پس از مرگ امپراتور بخت ژاپن، اکثر قوم و قبیله ها به سر همدیگه افتادن، با همدیگه جنگیدن تا امپراتور جدید رو معرفی کنن. چون امپراتور از قبل مشخص نشده بود، به خاطر همین خیلی از قوم و قبیله ها با همدیگه درگیر شدن. تو این درگیری ژاپن یک جنگ بسیار عظیمی رو به خودش دید. خیلی قوم‌ها و اقوام سرزمین‌های خودشون رو از دست دادن سر این درگیری‌ها و قوم‌هایی که زمین‌های بیشتری داشتن و نیروی بیشتری داشتن پیروز این میدان بودن. کلاً توی ژاپن اون سال‌ها خیلی جنایت‌های زیادی داشت رخ میداد. هم از یک طرف حمله مغول‌ها و از یک طرف هم جنگ‌های داخلی که تو ژاپن داشت رخ میداد. این مابین در اثنای این جنگ‌ها یک امپراتوری جدید و یک دوره جدید توی ژاپن استارت می‌خوره به اسم دوره سان گوکو که این دوره وقتی استارت می‌خوره یه دوره ظلم و ستم در واقع داره شروع میشه. به خاطر همین یه عده از ژاپنی‌ها، یه عده از زمیندارا و بزرگ‌های ژاپن و کسانی که صاحبان قدرت بودن دور هم جمع میشن و با همدیگه مشورت میکنن و به یک اتفاق نظری میرسن که با همدیگه متحد بشن و نه از روی سیاست و نه از روی دیپلماتیک، بلکه از روی جنگ و خونریزی برن و تمام قوم‌های ژاپن رو با همدیگه دوباره متحد بکنن و ژاپن رو به ژاپن سابق برگردونن. تو همین مابین این اتحاد جدید به رهبری ژنرال تامورا حرکت میکنه و ذره ذره شروع میکنه و در ژاپن پیشروی میکنه و قوم‌های مختلف رو از دست حکومت‌های ظالم نجات میده و اونها رو با همدیگه متحد میکنه. ولی این وسط یه عده از قوم‌ها بودن، یه عده از سرزمین‌ها بودن که تو جنگ نبودن و از اون شرایط فعلی راضی بودن. یکی از اون سرزمین‌ها سرزمین آشینا که توسط خاندان آشینا مدیریت، ولی ژنرال تامورا به اون سرزمین حمله کرد و تمام آشیناها رو از دم تیغ گذروند و باعث قتل عام و جنایت زیادی توی منطقه شد. در واقع می‌خواست متحد بکنه ولی نمیدونست که داره یه خاندان بزرگ از بین میبره. مدت‌ها ژنرال تامورا بر اون منطقه حکومت میکنه، بر سرزمین آشینا. ولی پس از مدتی یکی از نوادگان خاندان بزرگ آشینا به اسم ایشین آشینا کودتا میکنه و قصد داره که دوباره سرزمین مادری خودش رو پس بگیره از دست ژنرال تامورا و با دوستان بسیار نزدیک خودش که جنگاورهای بسیار ماهری بودن به اسمهای اول، اورانگوتان، لیدی باترفلای به کمک این سه نفر حمله میکنه و یه ارتش بزرگی تشکیل میده و سرزمین مادریش رو از دست جنایتکاری به اسم ژنرال تامورا نجات میده و ژنرال تامورا رو میکشه و بهش لقب کنسیو میدن، یعنی شمشیرزن مقدس، به خاطر اینکه هیچ کس توانایی شکست دادن ایشین آشینا رو نداشت و آدم بسیار ماهری تو شمشیرزنی بود و همینطور لقب کسی رو گرفته بود که تونسته بود ژنرال تامورا رو از بین ببره. این موضوع تمام میشه و منطقه آشینا به دست یکی از نوادگان آشینا که ایشین باشه میرسه و سالها بر اون منطقه حکومت میکنه و نژاد خودش رو گسترش میده و زندگی رو به مردم برمیگردونه. یه چیزی بذارید بهتون بگم، لطفاً سابسکرایب، لایک و کامنت یادتون نره. حالا نکته اینجاست، زمانی که تامورا داشته بر منطقه آشینا حکومت میکرده، این ظلمش انقدر گسترش پیدا میکنه که مردم آشینا اصلا غذایی برای خوردن نداشتن و خیلیاشون به علت سوء تغذیه میمردن. به همین دلیل مردم آشینا وقتی جنگ به پایان میرسه میرن توی میدون جنگ و سعی میکنن از مرده‌هایی که توی میدون جنگ هستن غنیمت جمع کنن. یکی از این مردم آشینا که داشت این کارو میکرد کسی نیست جز ولف خودمون، همون شخصیت اصلی سکیرو، که در حالی که داشت غنیمت‌ها رو جمع میکرد و میدزدید از مرده‌های جنگ، در همون لحظه اویل، یکی از مبارزان بزرگ شینوبی بود، ایشون میاد و ولف رو میبینه و همون لحظه ازش یک درخواستی میکنه و ولف با تمام بیچارگی و بدبختی که داشت میپذیره و درون چشم‌هاش اویل یک پیامی رو میخونه، یک پیام انتقامی، یک پیام خشونتی رو میخونه و همین دلیل قصد داره که اونو بزرگش کنه و اسم ولف روش میذاره و اونو تقدیم میکنه به لیدی باترفلای تا راه و رسم مبارزات شینوبی رو به ولف یاد بده. یعنی یه جورایی پدر معنویش میشه آقای اول و از اون طرف بانویی که مبارزه رو بهشون یاد داد لیدی باترفلای بود. پس از مدت‌ها زندگی خوب و نرمال توی منطقه آشینا، بالاخره ایشین سنش بالا میره و قصد داره یه جانشین واسه خودش انتخاب کنه. به همین دلیل برای اینکه از اختلافاتی که قبلا دیده بود توی کشورش وقتی امپراتور میمیره و جانشین نداره چقدر کودتا و جنگ و درگیری به وجود میاد، به همین دلیل نوه خودش گنیچی رو به عنوان جانشین پس از خودش انتخاب میکنه. تا اینجای داستان بحث تاریخی ما هستش که از اینجا به بعد دیگه استارت بازی میخوره بنا به نوشته های خود نویسنده، ولی این داستان بر اساس واقعیت
واقعیتیه، ولی یک بخشی همیشه تخیلی توی اذهان مردم هست در تاریخ. اون زمانها میگفتن که یک اژدهایی از غرب وارد سرزمین‌ها شده، سرزمین‌های ژاپن شده و داخل منطقه‌ای به اسم فاونتن هد پالاس اقامت گرفته و اونجا ریشه داوونده و از ریشه اون اژدها درخت‌های ساکورا به وجود اومدن، درخت‌هایی که یک جورایی نماد ژاپنن بچه‌ها. این درخت‌های ساکورا که درخت‌های همیشه بهارم معروفن، چرا؟ چون که داخل فصل زمستون و پاییز هم همیشه برگ‌های صورتی خودشونو دارن و خیلی زیبا هستن. و تو عقاید مردم ژاپن این بوده اژدهایی که از سرزمین‌های غرب وارد شده با ریشه‌هایی که درون زمین داره تونسته باعث بقای درخت‌های ساکورا توی ژاپن بشه و اسم این اژدها رو میذارن دیواین دراگون، یعنی اژدهای الهی و مقدس که توی یک مکان مقدسی که به اسم فاونتن هد پالاس زندگی میکنه و در همونجا باعث رشد و بقای درخت ساکورا میشه. خب برگردیم به داستان اصلی و واقعیت اصلی داستان سکیرو. تا اینجا فهمیدیم که ایشین جانشین خودش رو انتخاب کرد، فردی به نام گنوچی که نوه ایش. گنوچی یه نیت شومی تو ذهنش داشت، اونم اینه که بتونه عمر جاودانه به دست بیاره و برای رسیدن به این عمر جاودانه دست به هر کاری میزنه و داستان بازی از اینجا شروع میشه که کورو شخصیتیه که به عنوان یه مسافر از سرزمین‌های غرب که مقدس هستن وارد منطقه آشینا میشه و وقتی میفهمن که خون ایشون باعث جاودانگی میشه، همه شخصیت‌های خوب بازی که در اوایل خوب بودن مثل اول و گنوچی و ایشین به دنبال رسیدن به خون این شخص هستن برای جاودانگی. ولی این بسته شخصی به اسم ولف که شخصیت ما توی بازی هست به عنوان محافظ ایشون عمل میکنه. از اینجا به بعد دیگه موضوعات دست‌نوشته خود نویسنده است و موضوعات تاریخی نیستش، ولی تا اینجا موضوعات تاریخی رو واسهتون گفتم که بازی چطوری استارت میخوره. خیلی ممنون دوستان که تا اینجا ویدیو همراهی کردین. ازتون خواهش دارم که لطفاً سابسکرایب کنید، لایک کنید و کامنت بذارید. دمتون گرم. بدرود رفقا.